لطفاً تا جایی که میتونی این پست رو اد استوری کنیم بفرستیم برای مردم که دست به دست بشه و تمام ایران ببینن. یه نون خیلی راحت بدون هیچ امکاناتی میتونین درست کنین. 2 لیوان آرد و همراه بیکینگ پودر، نمک، یه مقدار روغن مایع، آب، خوب ورز بدید. 10 دقیقه میتونین ورزش بدید، بعد بهش یه چند دقیقه استراحت بدین. بر روی تخت کارتون خمیر رو به 12 قسمت مساوی تقسیم کنید. حتما نشر بدین چون این هیچ امکاناتی نمیخواد. میتونن حتی وقتی برق و گاز قطع میشه 4 تیر تخته تو بالکن روشن کنن، تابه روش بذارن و ازش نون در بیارن برای خانواده‌شون. چونه ها رو که گرفتیم بازم 2-3 دقیقه بهش استراحت بدین. دونه دونه چونه ها رو با آوردن باز کنین. وقتی باز میکنین مرتب بچرخونی 90 درجه که نونتون گرد در بیاد. تابه باید خیلی داغ باشه، حرارت بالا باشه. خمیر رو بذارین رو تابه، یه طرف چند ثانیه سرخ شد برگردونین این طرف دیگه. 12 تا نون از 2 لیوان آرد میتونین در بیارین، خیلی راحت ازش لقمه گرفته میشه و میتونین تو بدترین شرایط هم این نون رو درست کنین و نوش جانتون کنید.